داستان. اینجا آوای وحشت. مثل همیشه از شما درخواست داریم که ما رو سابسکرایب کنید، لایک کنید و نظرات خودتون رو در مورد واقعی یا غیر واقعی بودن داستان ها برای ما کامنت کنید. وجود شما باعث دلگرمی تیم ماست. امشب از دسته داستان‌های ترسناک برای شما یک داستان مناسب ارائه میدیم. امیدوارم همیشه همراه کانال وحشت باشید، کانال آوای وحشت باشید تا با هم به دنیای ناشناخته سفر کنیم. همچنان داستان امشب: اتاق ممنوعه. جن در جستجوی قربانی. این داستان زمانی شروع شد که من و زهرا تازه ازدواج کردیم و قرار بود یک خونه‌ای تهیه کنیم که زیر سقف بریم با هم و زندگیمون رو زیباتر کنیم. خب بدون شک با قیمت‌های نجومی الان نمیشد یه خونه خیلی عالی و پرفکت پیدا کرد. برای همین توی یکی از محله‌های شهرمون، یکی از مناطق متوسط رو به پایین، یه خونه‌ای پیدا کردیم، یه خونه ویلایی که صاحب ملک داشت قیمتشو خیلی پایین تر از قیمت معمول اون منطقه میگفت و منم بدم نمیومد اون خونه رو بخرم. ما با صاحب ملک قراردادمون رو بستیم. زمانی که داشتیم قرارداد می نوشتیم، کسی که بر ما چای آورد یک جوری منو نگاه میکرد که انگار داخل چشماست میخواست یک رازی به من بگه که من توجهی نکردم. روز تحویل کلید ما کلید رو از صاحب ملک تحویل گرفتیم و قرار شد بریم به اون خونه‌ای که کسی توش زندگی نمیکنه دستی بکشیم، تمیزش کنیم که بعد دوستانی بیان برای بازسازی کردن خونه، چون خونه خیلی به کار داشت برای بازسازی شدن، چون کفش، دیوارها، شیشه هاش، در ورودیش، حیاتش نیاز به تمیزکاری و مرتب سازی داشت. ولی وقتی تمیز میشد خونه قشنگی میشد بدون شک. زمانی که من و زهرا رسیدیم تو اون کوچه، تو اون خیابون، یک پیرزنی جلوی در خونه نشسته بود و به ما زل زده بود. زمانی که ما سمت اون خونه میرفتیم به ما گفت، من رو با این لهجه محلی صدا کرد، گفت پسر شما ساکن جدید این خونه ای؟ گفتیم آره. گفت که مبارکتون باشه، ولی راجع به این خونه میدونید؟ گفتم چی شده؟ گفت این خونه رازهای زیادی داره. یک نمونهش میگن از قدیم این خونه روی قبرستونیه. میگن خونه قبلی در زمانهای قدیم، این خونه قدیمی اینجا بود که صاحبش به طرز عجیبی کشته شد. و من بازم با یه پوزخندی که آقا اینا همش یک توهمه، یک افسانه است، به اون پیرزن خداحافظی کردم. زمانی که وارد خونه شدیم، خونه نسبتاً متروکه بود و کسی توی زندگی نمی‌کرد و نیاز بود واقعا مرتب بشه. 2 تا اتاق داشت و یک هال پذیرایی بزرگ و اگر مرتبش میکردیم خونه خیلی قشنگی میشد. زمانی که رسیدیم داخل سالن خواستیم اتاق هم نگاه بندازیم. به اتاق اول که رسیدیم در رو باز کردیم، یک اتاقی بود نسبتاً بزرگ و شیشه شکسته بود و ما گفتیم خب اینا درست میشه. اتاق بعدی درش باز نمیشد که زهرا گفت چرا درش قفله، که گفتم کلید رو از داخل ماشین میارم و در باز میکنیم ببینیم داخلش چه خبره. ساعتها گذشت و ما شروع کردیم به جمع کردن آشغالا و کثیفی‌هایی که اونجا بود که یک لاغر خونه رو تمیز کنیم. فقط با هم من و زهرا تصمیم گرفتیم که شب
تو اون اتاق که درش بازه بمونیم. بس برای همین اون اتاق کفشو شستیم، تمیز کردیم، دستمال کشیدیم که برای یک شب موقت بمونیم که روز بعد از سر صبح بریم دنبال تعمیرکار و نیروهای نظافتچی که بیان خونه رو کامل تمیز کنن. اون خونه برقانجانی نداشت، فقط یک چراغ وسط سالن داشت و یک چراغ تو اتاق که ما بودیم. موقع شام بود، حس می‌کردیم این نزدیکای غروبم گذشته و هوا تاریک شده بود. حس می‌کردیم تو اتاق بغلی یک نفر به دیوار میکوبه و گاهی یک نفر به در میکوبه که من به زهرا گفتم نترس، مسلما اون ورم شیشه شکسته و هوا هم می‌بینی باد داره. برای همین اون بادی که داخل اتاق میاد باعث میشه این سر صدا پخش بشه و چیز عادیه. برای اینکه ترسش بریزه من دست کلیدی که از ماشین برداشته بودم برای خونه بود رفتم به سمت اتاق که در اتاقو باز کنم. کلید داخل قفل میچرخید و من صدای باز شدن در رو میشنیدم، ولی در انگار پشتش یه چیزی مانع میشد من باز کنم. در جدا میشد از قفل و یک جورایی میخواست باز بشه ولی چیزی نمیذاشت من باز کنم و من این منوار گذاشتم که پشت در چیزی هست که یه چیز جسمی هست که باعث شد در به صورت قفل مانم بشه. بازم ترس به دل خودم راه ندادم. شب شد، موقع خواب. همچنان صدای باد میومد، صدای کوبیدن در میومد، ولی این دفعه فرق داشت. این دفعه من زمزمه‌ای میشنیدم از همون اتاق. انگار شخصی اونجا بود و منو صدا میکرد. من با همسرم به سمت اون اتاق رفتیم با زهرا. اول دیدیم در همچنان بسته است. دستگیره در فشار دادم، همچنان بسته بود و گفتم شاید فکر و خیال بود صدایی شنیدم. دوباره من سر جامون خوابیدیم. نیمه های شب بود. من حس کردم همسرم کنارم نیست. ترسیدم چون اونجا سرویس بهداشتیش تو حیاط بود و باید من از خواب بیدار میکرد که با هم بریم. بیدار شدم، به سمت راهرو رفتم که ببینم چه خبره، ولی با یه چیز خیلی بد مواجه شدم. در اون اتاق باز شده، چیزی که اصلا غیر ممکن بود، چیزی که من با قفل در زورم زدم باز نشد و امکان نداره به این راحتی باز شده باشه. زمانی که هر چقدر زهرا صدا کردم صدایی نمی‌اومد تا اینکه یک صدایی مثل صدای زهرا از داخل اون اتاق اومد که عزیزم بیا من اینجا و بیا اینجا رو نگاه کن. زمانی که وارد اون اتاق شدم در حال بسته شدن بود و من روبروی خودم یک موجود خیلی وحشتناک دیدم. سایه بلند و دستانی لاغر که بوی تنفسی که دهانشو باز کرد و یک هایی کرد و بدبوی تنفسش به صورت من خورد. من تا اون موجود رو دیدم از تو جای خودم خوش شده بودم. فقط یک لحظه توی ذهنم نمیتونستم صحبت کنم و حرفی بزنم. فقط تلاش کردم یک جمله رو تکرار کنم توی ذهنم. به هر جوری بود اون جمله رو بگم چون موجود یه جورایی می‌خواست به من سلطه بگیره. من میدونستم اون جنه و روبروی من وایساده. پس ذهنم یک طرف می‌خواستم اون جمله رو بگم و یک طرف درگیر زهرا بود که زهرا چی شده، آیا موجود زهرا رو کاری باش کرده، از بین بردتش. من زمانی که اون درگیر زمینگیری بود و اون موجود رو من سمت من میومد ناخواسته جمله بسم الله به زبون آوردم و اون موجود یک جوری شیون کنان از جلوی من ناپدید شد. من بدنم آزاد شد و تا اومدم فقط از اون خونه خارج بشم. وقتی پشتم رو نگاه میکردم خبری از زهرا نبود. خونه داشت تاریک و تاریک تر میشد. لامپ حال سوخت.
اتاق چراغش سوخت و خونه تاریک شده بود و من فقط یه چراغ گوشی داشتم که اونم داشت حال خاموش شدن بود. فقط به سمت بیرون دویدم. حین دویدن یک بار پام به اون سکوی چاه گیر کرد و افتادم. لنگ و لنگ خودم از در حیاط بیرون انداختم. زمانی که بیرون رسیدم تنها کسی رو دیدم یک مردی بود در لباس سفید و قد بلند که اومد دست منو گرفت، گفت چی شده پسر؟ براش تعریف کردم و اون مرد یه دستی بر سر من کشید و گفت آروم باش. اون خونه کاملا تاریک شده بود و داشت تاریک و تاریک‌تر میشد. انگار تاریکی داشت به اون خونه سلطه پیدا میکرد و زهرا هم ناپدید شده بود و من جرأت ورود اون خونه نداشتم. من هر جوری بود خودم به یک آگاهی پاسپا رسوندم که بتونم ورود کنم به اون خونه و همسرمو پیدا کنم. ولی زمانی که با مأمور برگشتم انگار کار از کار گذشته بود. من جسم بیجون زهرا رو گوشه همون اتاق پیدا کردم. برای هر کی ماجرا رو تعریف میکردم باور نمیکرد جز اون پیرزنی که تو اونجا بود و اونم حرف منو تایید میکرد که شبها از اون خونه ناله هایی بلند میشد. از این ماجرا 1 سالی میگذره و اون خونه درست مال من ولی برای همیشه متروک میمونه، چون موجودی که تو اون خونه هست همچنان دنبال قربانی گرفتنه. آره دوستان، این داستان ما تا اینجا پایان رسید و چیزی متوجه شدیم این موجودات به شدت غیر قابل پیش بینیه. امیدوارم از این داستان امشب خوشتون اومده باشه و تصمیم گیرنده واقعی شما هستید که این داستان واقعی بود یا غیر واقعی. توی کامنت ها نظر بذارید. یادتون نره ما سابسکرایب کنیم برای با لایکاتون برای ما قوت قلب بشید. دوستتون دارم. آوای وحشت، پلی به ناشناخته. همچنان کنار ما باشید.